موضوعی که تحت عنوان طراحی همه شمول در مورد آن صحبت خواهیم کرد، امری است که نه صرفاً برای کلان شهر تهران و سایر شهرهای کشور، بلکه برای تمامی کلان شهرها و نقاط سکونتگاهی دنیا از اهمیت بسیار بالایی برخوردار بوده و مهمترین معیار این نوع طراحی دسترس پذیری است. سهم قابل توجهی از جمعیت بیش از 10 میلیونی شهر تهران را افراد سالمند، کودکان و افراد دارای معلولیت دائم تشکیل می‌دهند و ابعاد مسئله زمانی بیشتر خواهد شد که به آن سهم افراد دارای معلولیت موقت نیز اضافه گردد. از دیگر سو با توجه به موضوع دسترس پذیری، کلان شهر تهران با حجم بسیار بالایی از معابر در سطوح مختلف روبروست. به گونه‌ای که بر طبق داده‌های طرح تفصیلی شهر تهران بیش از 8000 کیلومتر معبر وجود دارد. رشد شهر از طریق ساخت و ایجاد زیرساخت‌های عبور و مرور سواره که در گذشته از فاکتورهای اصلی توسعه شهری به حساب می‌آمده است، امروزه با توجه به رویکردها و تجارب بین‌المللی در امر اولویت بخشی به حضور انسان در فضای شهری و پیاده‌مداری جای خود را به موضوعاتی از جمله خیابان کامل، شهر دوستدار زنان، شهر دوستدار کودک، شهر دوستدار سالمند و در یک کلام شهری برای همگان داده است. در این راستا بستر شهر تهران فرصت‌های بسیاری برای ارتقای دسترس پذیری فراهم نموده است که این امر نیازمند تغییر رویکرد کلان از شهری سواری محور به شهری پیاده محور و انسان‌مدار است. مناسب سازی معابر شهر تهران در زمینه ارتقای دسترس پذیری یکی از فرصت‌هایی است که شرایط وضع موجود را به مطلوب آتی تبدیل خواهد کرد. شایع‌ترین مشکلات معابر شهر تهران در این زمینه عبارتند از عرض کم و غیر استاندارد پیاده‌رو، وجود موانع در حوزه عبور عابر پیاده، اتصال غیر همسطح سواره‌رو و پیاده‌رو در محل گذرگاه ارضی، اجرای شیبراه با شیب زیاد و غیر استاندارد، اختلاف در ارائه برایف پلاک‌های همجوار به ویژه در رمپ پارکینگ آنها، مسدودسازی پیاده‌رو توسط مالکین پلاک‌های همجوار معبر، وجود اختلاف سطح در مسیر عابر پیاده، اجرای غیر اصولی و غیر همسطح دریچه‌های کف مسیر پیاده‌رو، اجرای غیر اصولی نوار بس‌آوایی در محدوده پیاده‌رو، اجرای ناپیوسته نوار بس‌آوایی در محدوده پیاده‌رو، نبود شیبراه در برخی مقاطع پیاده‌رو، به کارگیری مصالح نامناسب در کف‌سازی پیاده‌رو که در راستای حل مشکلات مذکور تاکنون اقداماتی صورت پذیرفته که از جمله آن میتوان به قانون جامع حمایت از معلولین، تشکیل ستاد مناسب سازی فضاهای شهر تهران در ذیل ستاد مناسب سازی کشور، مصوبات شورای عالی شهرسازی و معماری کشور برای افراد دارای معلولیت، مصوبات شورای اسلامی شهر تهران و آیین‌نامه‌های مربوطه اشاره نمود. هرچند تاکنون اقدامات متعددی در زمینه مناسب‌سازی فضاهای شهری صورت گرفته است، واقعیت شهر تهران گویای فاصله بسیار تا عملی شدن شعار تهران شهری برای همگان است. در این راستا برنامه جامع اقدامات مناسب‌سازی برای اقشار خاص جامعه در شهر تهران ابتکار عملی است که توسط اداره کل معماری و ساختمان حوزه معاونت شهرسازی و معماری شهر تهران و با توجه به جایگاه قانونی طرح در برنامه 5 ساله سوم شهرداری تهران و در ذیل سند برنامه جامع شهر تهران در دستور کار قرار داده شده است. هدف اصلی این برنامه طراحی شبکه همپیوندی از مسیر مناسب سازی شده پیاده در شهر تهران برای تمامی افراد با تاکید بر اقشار خاص جامعه و تهیه برنامه اقدام برای همه آنهاست. در این راستا و در جهت دستیابی به چنین شبکه همپیوندی، معیارهای مختلفی از جمله توجه ویژه به مناطق کمتر برخوردار و توجه به نقش اجتماعی معابر و همچنین توجه به رویکرد شهری برای همگان، معابر شهر تهران در تطابق با حجم بالای عملیات اجرایی و ملاحظات مالی و زمانی به فازهای چندگانه اجرایی اولویت بندی شدند که در ذیل برنامه جامع اقدامات مناسب سازی حوزه معاونت فنی و عمرانی شهرداری تهران با همکاری مناطق 22 گانه در حال اجرای طرح‌های مذکور میباشند. هدف دیگر این برنامه برداشت وضع موجود پیاده‌روهای شهر تهران است که در این راستا و برای اولین بار در کشور این امر در قالب هوشمندسازی سنجش وضعیت و با بهره‌گیری از اپلیکیشن برداشت و الگوریتم ریاضی طراحی شده در چارچوب ضوابط و استانداردهای مناسب در آن به صورت همزمان برداشت، تحلیل و برنامه را پوشش می‌دهد.
در این فرآیند هوشمندسازی با استفاده از شاخص‌های مختلفی از جمله وضعیت عرض مفید پیاده‌رو، کف‌سازی، شیب و اختلاف ارتفاع، موانع و مبلمان در پیاده‌رو، حد فاصل پیاده‌رو و محیط اطراف و ارتباط بین پیاده‌رو و سواره‌رو و همچنین وضعیت خطکشی‌های عابر پیاده بررسی و وضعیت مسیر تردد عابرین پیاده از لحاظ میزان مناسب سازی مشخص می‌گردد و در ادامه طبق ضوابط و استانداردهای مربوطه نوع برنامه اقدام مشخص می‌گردد. از دیگر ویژگی‌ها می‌توان به تطابق کامل اطلاعات ثبت شده برداشت با سامانه‌های طرح تفصیلی شهر تهران اشاره نمود. علاوه بر آنکه قابلیت ثبت تصاویر مرتبط با هر یک از پیاده‌روهای مورد بررسی نیز بر روی نقشه مذکور وجود داشته و این دسته از اطلاعات قابلیت بارگذاری بر روی سامانه‌های شهرداری تهران را نیز دارا هستند. در سطح مناطق 22 گانه شهر تهران و در هر منطقه به طور متوسط 1 کیلومتر به عنوان الگوی طراحی پیاده‌رو مناسب سازی شده و بر اساس نقشه‌برداری 1500 و تصویربرداری و برداشت میدانی تهیه و به عنوان راهنما در تهیه طرح‌های آتی در دستور کار معاونت‌های اجرایی مناطق قرار خواهد گرفت. امید آن می‌رود تا با این اقدامات گامی مهم در راستای ارتقاء پیاده‌مداری و افزایش سطح دسترس‌پذیری جهت دستیابی به فرصت‌های برابر و تحقق بیش از پیش شعار تهران شهری برای همگان برداشته شود.